در هفته‌های گذشته یک فایل صوتی در رابطه با فساد اقتصادی در سپاه افشا شد که باعث شد که خامنه‌ای هم دیگه حتی مجبور بشه بیاد سر اون موضع بگیره و صحبت بکنه. در برنامه امروزمون می‌خوایم با بابک گفتگو کنیم حول قسمت‌های ناگفته این فایل صوتی و اینکه بالاخره در سپاه و فساد و مقوله‌های مربوط به اون اوضاع به چه صورته. بابک چرا اینقدر جر و بحث شد تو رژیم سر این فایل؟ اول تو گفتی میخوایم در مورد مقوله سپاه و فساد صحبت کنیم. ببین سپاه و فساد یه چیزن، یعنی رابطهشون یک روحن در دو جسم. نه دیگه اشتباه کردی. الان یک رو در دو جسم یه قدیمی شده. آپدیت جدیدش اینه که سپاه و فساد، یعنی کل نظام ولایت فقیه، کل رژیم با فساد و تبهکاری یک روحن در یک جسم. این ورژن جدیدشه. جدای ناپذیره. یعنی نمیشه تو به رژیم فکر کنی، به سپاه فکر کنی، به تبهکاری و غارت و جنایت فکر نکنی. اما داستان این فایل خلاصه من بگم دیگه. چون بحثاش که شده توی مطبوعات و اینا. عزیز جعفری که فرمانده سابق سپاه بود و طبق معمول همه فرمانده‌های سپاه میبره و میره کار فرهنگی، 2 سال قبل، کمتر از 2 سال، یه جلسه با معاون اقتصادیش میذاره که تو این جلسه از دست قاسم سلیمانی ملعون و قالیباف شاکیه که یه بخوری بوده که باید سهم اینی میدادن ندادن، این شاکی رو داره براشون خط نشون میکشه. حالا از این عدالت‌طلبای پاسداری که نمیدونم من تا تهش میرم ببینم چی شده، حالا داستانی بود سهم تکخوری کردن، سهم اینو ندادن. داره خط نشون میکشه. حالا ببین ما حول این فایل شاهد موضوعی خیلی متناقضی بودیم. خامنه‌ای یه چیزی میگفت، باند مغلوب یه چیزی میگفت، باند غالب یه چیزی میگفت. چرا انقدر حرفا متناقض بود؟ آخه این یکی پرونده نقش خود خامنه‌ای و قاسم سلیمانی ملعون واضح و مشخص شده، خیلی به وضوح. چون همیشه اینجور فسادا که میومد بالا، خامنه‌ای جنت مکان و از موضع بالا و اینه که نباید فساد باشه. حالا 100% مسئول، 98% از مسئولین ما شفاف و پاکدستن، 2% الان کل خروس فساد از زیر عبای خودش زده بیرون. البته خروس دیگه نمیشه گفت، دایناسور فساد بود. بله در مورد رژیم باید گفت دایناسور، چون خروس هم حیوان بالاخره نجیبه. آره. بنابراین به خاطر همین بود که خامنه‌ای اینطوری کف به لب اومد. دقیقاً. تهمت حالا نوبت سپاه شد، تهمت حالا نوبت قاسم شد، تهمت بزنیم. بذار کلیپشو ببینیم. با زبون خودش ببینیم، صحبتش بشیم. لجن پراکنی ها، دروغ پردازی ها، تهمت زدن ها که به ارکان انقلاب تهمت میزنن. یه روز به مجلس شورای اسلامی، یه روز به شورای نگهبان، یک روز به سپاه. امروز نوبت سپاهه، به سپاه تهمت بزنن، لجن پراکنی کنن و در ضمن به شهید بزرگ و بزرگواری مثل شهید سلیمانی. دلش برای سپاه سوخته؟ مطلق. تو رژیم هیچ کی دلش برای کسی دیگه نمیسوزه. اصلا خامنه‌ای نه مشکلش سپاه نه قاسم سلیمانی. اصلا عددی نیست. چیه مشکلش؟ مشکل خودشه. چون این دفعه گفتم نقش خودش خیلی برجسته است. هراسان وارد شده، خیلی مضحک و ناشیانه. چون این الان میگه تهمت و لجن پراکنی. خود خبرگزاری پاسدارا میگه نه آقا تایید شده، همچین فایلی بوده، همچین جلسه‌ای بوده. عزیز جعفری همچین صحبتایی کرده. آره. خود مجلس قضایی رژیم هم گفت اصلا اینا پروندهش هست، اصلا علنی بوده. الان تو رژیم فقط 2 تا دیوانه گفتن تهمت و لجن. اصلا شریعت مداری که گفت باید به سپاه جایزه بدیم سر این فایل. 2 تا دیوانه هستن گفتن این لجن پراکنی و تهمته. یه دیوانه تو مجلس، یکم خامنه‌ای که گفته تهمت و لجن پراکنی. تو با آدمای خودش هم حرفاش هماهنگ نکرده. حالا نقش خامنه‌ای تو این قضیه چی بود؟ ببین خامنه‌ای ام الفساده، دزد بزرگ خامنه‌ای. تو این دستگاه هم خلاصه میگم چون میتونن مراجعه کنن ریز مفصلش رو ببینن. یک مجموعه سرمایه‌گذاری به اسم هلدینگ یاس رو، یعنی تو همه چی میتونه سرمایه‌گذاری کنه، خامنه‌ای به عنوان آخر میده به قاسم سلیمانی اینا که قراره خودش هم اونجا میگه 10% رو بدن به سپاه، 90% رو بدن به نیروی تروریستی قدس، همین نماد دستگاه قاسم سلیمانی ملعون. مثل قاسم سلیمانی و قالیباف سر این عزیز جعفری کلاه میذارن، 10% هم نمیدن. خامنه‌ای نقشش خیلی برجسته است، چون یه جای قاسم سلیمانی، عزیز جعفری از قول قاسم سلیمانی میگه، قاسم سلیمانی میگه من میرم پیش آقا میگم که کارا رو راستوریس کنه. یعنی آقا خودش، یعنی همین ولی فقیه جسم ناقص رژیم، خودش تو جریان همه این دزدی‌ها و بخورا هست. حالا من داستان بگم خوب جا بیفته. عزیز شما آقا محمد خان قاجار رو میشناسی دیگه؟ بله. به سن ما که نمیخوره، تاریخ هم بود. فکر نکنید مثلا مال 10-20 سال قبل بوده. مؤسس سلسله قاجاری است. یک روز یک نفری، این آدمای عادی شهروند،
رفت گفت آقا این چه مملکتیه، مامورای تو از من رشوه میخوان فلان قد، من که ندارم بدم. این آقا محمد خان عصبانی شد، گفت غلط کردن رشوه میخوان، این فکر کرد شاه عادلیه. خوشحال شد، گفت از این به بعد اگه مامورای من رشوه خواستن نصفشو به من بده حله. فهمید که بابا دزد بزرگ خودشه، مامورا باز با اونا میشه رقابت. حالا ببین یک بحث دیگه هم هست، بعضیا تو رژیم گفتن این اصلا افشاگری نیست، این اصلا پاسدار جعفری داره حسابرسی میکنه، پیگیری کنه موضوع رو، حسابرسی میکنه، اصلا با جایزه داد به سپاه به جعفری. بله سهم خودش حسابرسی میکنه. بله ببین داستان جایزه رو الان برات میگم. اولا این اگه این حسابرسیه، بالاخره ما حرف خرو یعنی خامنه‌ای رو باور کنیم یا حرف مولانا نصرالدین سرکرده‌های سپاه، البته با عرض معذرت از مولانا نصرالدین. این میگه تهمت، اونا میگن نه اصلا جایزه بدیم. داستان جایزه رو من برات بگم با یه مثال باز جا بندازم. ببین میگن یه روزی پلیس را گفته بود هر ماشینی کمربند ببنده جایزه میدم. رفتن جلوی ماشین گرفتن، دن کمربند بسته، گفتن آقا اینقدر به تو جایزه میدیم که کمربند بستی. به راننده گفتن آقا تو با این پول چیکار میکنی؟ گفت من پول میدم گواهینامه میگیرم. نفر بغل رسید خیلی فضاحت شد، مشخص شد که اصلا این گواهینامه نداره. گفت آقا پلیس این مواد مخدر رو مصرف کرده، تو حالت طبیعی نیست. پشتی که خواب بود بلند پلیس رو دید، گفت نگفتم ماشین ندزدید پلیس ما رو میگیره. هنوز حرف این تموم نشده، یکی از صندوق عقب در زد گفت اگه از مرز رد شدیم بگید من بیام بیرون. یعنی کل همجور زنجیره‌بار فضاحت‌ها رو شد. این عین این فایل صوتی همجور زنجیره‌بار داره فسادها رو میشه، نه از آدمای دست چندم رژیم، چون همیشه یه سری کرمای سر قلاب بودن، نمیدونم بابک زنجانی، نمیدونم شهرام جزایری، نمیدونم از این سلطانا که میگرفتن، نمیدونم عیسی شریفی. الان خود اون اصلیا اسمشون اومده، از خود خامنه‌ای و قاسم سلیمانی و قالیباف اینا. این جهت باید گفت هر چه فساد و تبهکاری زیر سر خامنه‌ای است. دزدی انجام نمیشه مگه زیر نظر خامنه‌ای باشه. حالا طبق همین داستانی که الان گفتی کمربند و جایزه ماشین و اینا، تو این فایل صوتی راننده و رفقاش کیان؟ تمام آدمای رژیم از خود خامنه‌ای تا اون پاسدارا نشستن تو اون ماشین. یعنی هر کدومشون یه فتنه فسادی دارن اون تو نشستن، یعنی هر کدوم یه نقشه دارن، از اونی که اون راننده‌ای که اصلا گواهینامه نداره تا اونی که میخواد قاچاقی از مرز رد شه. ببین اصلا فساد و تبهکاری گفتم از این رژیم جدایی ناپذیره. اونقدر که مردم دورانی که قاسم سلیمانی هلاک شده بود نعششو میچرخوندن تو ایران، بله. اومدن دفن کنن، مردم براشون در آورده بودن. من تو فضای مجازی خوندم به این کسی که رو سنگ می‌نویسه گفته بودن که بنویس نمیدونم سردار دلها و نمیدونم فلان و روده و قلواها و از این القاب مفتی که به قاسم سلیمانی میدن. طرف گفته بود مگه نمیخواد قاسم سلیمانی دفن کنه؟ این القابی که میگید که به این نمیخوره، دو نفرم که نمیشه توی قبر دفن کرد، یه چیزی بگید که به این پاسداره بخوره. حالا داستان اینه یه جوری میگه نگاه میکنه انگار وقتمون تموم شده، ما که حرفمون تموم نمیشه، وقتمون تموم میشه. متاسفانه البته بله، انقدر میگی صحبت و داستان ها سر اینا که واقعا تمومی نداره. نگران نباش، یه فایل صوتی یه گند دیگه سپاه نمیدونم قضای رئیسی صحبت میکنه، اصلا مشکل سوژه و سناریو ما نداریم. بله همیشه مشکل وقته. خیلی ممنون بابک به خاطر برنامه این دفعه در پیک شادی. خب دوستان برنامه رو با هم ادامه میدیم.